بسم الله الرحمن الرحیم. در ویدیو گذشته ما شما کنکشن جور کرده بودیم و لاگین فریم کنکت کردیم به دیتابیس خود. بعد از دیدیم که اگر یوزر نیم و پاسورد ما شما صحیح می بود به ما اجازه می داد که لاگین شوم و وقتی که مشکل می بود یوزر نیم و پاسورد باز لاگین نمی شد. صحیح. در این ویدیو ما شما می بینیم که چطور می توانیم که در دیتابیس دیتا انسرت کنیم توسط یک فریم یا توسط یک فورم که ما شما در اپلیکیشن دیزاین می کنیم و بعد از روی او وقتی که مثلا ما سیو بٹن کلیک می کنیم دیتایی که ما در فورم یعنی انتر کردیم او دیتا باید در دیتابیس ثبت شود در یک تیبل. درست است؟ به این خاطر اول ما شما باید اینجا یک تیبل داشته باشیم. در این دیتابیس فعلا ما شما یک تیبل داریم، ما یک تیبل دیگه هم جور میکنیم. صحیح. و یک اینجا پرایمری کی میگیریم، مثلا let's say ID. درست است؟ اینتیجر است و ای باید auto incremented باشه. okay, so this is auto incremented. Let's say name, this is the type of this field, and this is the length. Let's say for example address, and this is the type, and this is the length. And for example say ما شما یک چی میگیریم، جندر میگیریم. درست است؟ و این هم به شکل. صحیح. چهار فیلدز ما شما داریم: نیم، ادرس، آیدی. و اینجا آیدی که رو آتو اینکریمنت است، این ما انسرت نمی کنیم از روی اپلیکیشن ما. صحیح. این آتو اینکریمنت است و این سی فیلدز فعلا ما شما داریم. صحیح. به خاطر پرکتیس این سی فیلدز گرفتیم. شما باید دیتابیس خود مطابق و پروژکت تان دیزاین کنین، یعنی هر پروژکتی که شما دارید و او پروژکت که کدام دیتابیس دیزاین میشه اول باید دیتابیس دیزاین کنین. این رقم باید نکنین کسی که ما باید کار میکنیم، ما به خاطر پرکتیس میکنیم. صحیح. از او خاطر مثلا هر وقت که یک ضرورت باشه ما یک تیبل کرییت میکنیم. وقتی که شما کار میکنین شما باید از اول دیتابیس تان مکمل باشه، هر چیزی که مثلا در اپلیکیشن شما ضرورت است، در سیستم شما ضرورت است، تمام چیزها باید اینجا از اول باشه. ریلیشنشیپ و تمام تیبلز و هر چیز باید کلیر باشه. درست است؟ این باید دیزاین شده باشه پیش از پیش و بعد از شما باید فرانت اند کار کنین و بعد از اون کدام تیبلز که ضروری است که مثلا در دیتا انسرت کنین باز این رقم شما او را کار میکنین. درست است؟ So we assume that this you have already designed your database and I am designing it now. So ما یک تیبل جور کردیم و این تیبل یک نام میدیم. let's say این تیبل ما نام میدیم customer table. صحیح. so customer table نام دادیم بعد از او سیو کردیم و یک تیبل اینجا به ما جور شد. صحیح. اگر ما بهتون نشان بدیم در این تیبل فعلا هیچ دیتا وجود نداره. select static from customer table. صحیح. and if I run this query so ببینین که اینجا در تیبل هیچ دیتا فعلا وجود نداره. صحیح. so ما اینجا برش یک فرم دیزاین میکنیم. اگر فرم دیزاین باشه خوبتر است، اگر نباشه then we will design a form. صحیح. خب کستومر یک فرم خوب است. فرم است ولی دیگه کدام فیلدز فعلا اید نشده. درست است؟ ما میایم چی میکنیم، اینجا یک پنل میگیریم. صحیح. یک پنل گرفتیم و دی دیتایی که ضروری است که به انسرت شده در دیتابیس او را اینجا نوشته میکنیم. صحیح. یک آیدی شد. به خاطر آیدی ما شما آیدی را دیسپلی نمی کنیم، خب ما اینجا
چیش میگیریم تکست فیلدش میگیریم و او را دیسیبل میسازیم. صحیح. سو پسان باز به خاطر یک چیز میره کار داریم، از او خاطر ایرا ما جور میکنیم. سو از جی تکست فیلد از اینجا میگیریم. کجا رفت تکست فیلد؟ خب طبیعت ما صحیح جور نیست و میبخشین اگر صدای ما سو باشه یا یک کمی گنگس هستیم. خب ID okay, so again we will take another text box or text field. صحیح. so text field از جواب ایره text field میگه. خب ایره هमारे text میکنیم variable names ما باید change کنیم. صحیح. so فعلا رو change نکردیم. So this is for name and this is for address و به خاطر جندر ما شما تکست باکس نمیگیریم. درست است. سو ما یک کم تکستش چی میکنیم، سایزش فونت سایز زیاد میکنیم. صحیح. 14 باشه 18 باشه. اوکی. صحیح. و بازو کنترل سی کنترل وی کنترل وی. صحیح. سه تا ما ضرورت داریم. یکی شد یک بی شد. درست است. خب ایره ما نیم میسازیم تکستشه. صحیح. نیم ایره چی میسازیم؟ ایره میسازیم ادرس بود نه؟ ادرس. صحیح. و کنترل سی کنترل وی و فور اگزامپل دیگه چی بود در دیتابیس؟ جندر است. سو با جندر ما میتونیم که چی بگیریم؟ رادیو بٹنز هم بگیریم. ما شما رادیو بٹنز هم کار کردیم و چی هم کار کردیم؟ کامبو باکس هم کار کردیم. صحیح. سو هر یکیش که به شما چی باشه آسان باشه یا هر یکیش که شما خوش داشته باشین you can use it. صحیح. و ایره ما هم جندرز نوشته کردیم. خب تکست اوسو میکنیم. خب ایره یک بوردر میتیم، تایتل بوردر میتیم. صحیح. و ایره یک تایتل میتیم که add new customer. اوکی. اینجا ای تایتل آمده. صحیح. add new customer. خب به خاطر جندر ما کامبو باکس میگیریم. شما باز دلتون که هر چیز بگیرین. صحیح. مثلا هر چیز که گرفته رادیو بٹن گرفتین یا کامبو باکس، ما کامبو باکس گرفتیم. خب ایره پراپرتیز میریم و از اینجا ایره تغییر میکنیم. چی میگه اینجاست؟ مدل male and female. صحیح. اوکی. کلوز. خب ای شد. آلی با ای ویریبل نیمز میتیم و ایره ما گفتیم که ایره ما چی میسازیم؟ ایره ما میسازیم set editable false میکنیم ایره. صحیح. بخاطر که ما شما آیدی را آتو اینکریمنت کردیم. سو از او خاطر اینجا ما دیتا رو نمیخوایم که انزرت شود. درست است. سو set editable false editable enabled. Yes. Yeah, yes. So enable disable شو. خب ما میجا چی میکنیم؟ یک بٹن اد میکنیم. صحیح. سو بٹن اد کردیم. یک بٹن اد کردیم. این بٹن میگیم که save. صحیح. save. So this is the button. صحیح. و آل ما میجا نامای ایره تغییر میتیم. صحیح. So this is txt id, this is txt name. صحیح. this is txt address. درست است.
and this is cbx gender. اوكي وإلى ما يتم btn save. درست است؟ خب حالا ما میگیم که وقتی که ای سیو بٹن ما کلیک میکنیم دیتایی که ما اینجا انسرت کردیم ای باید به ما چی شوه the database insert شود. So let's run this program. میبینیم که این فرم اول از کجا اوپن میشه و میبینیم که دیزاین صحیح شده یا نشده. صحیح. So یک دفعه را رن میکنیم، لاگین میشیم. خب یوزرنیم و پاسورد میخواه ولی خب دایرکت لاگین نمیشه. صحیح. So یوزرنیم و پاسورد دادیم، رفتیم در کستمر اد کستمر. این ما یک کم سایز زیاد دادیم، یک مسئله سوال کردیم. صحیح. سو از خاطر برش نشان دادیم که سایز چه کم زیاد میشه، از خاطر اینجا فاصله زیاد است، اینجا فاصله کم است. صحیح. سو خب حالا ببینید کی رقم. حالا وقتی که ما این بٹن کلیک میکنیم اینجا که کدام انفارمیشن ما میدیم، این سی فیلد انفارمیشن ما میدیم، این فیلد انفارمیشن اتو انکریمنت است. وقتی که سیو کلیک میکنیم این دیتا باید در تیبل که ما حالی کرییت کردیم دو باید استور شود. درست است. سو من بالای این بٹن event action perform، یعنی وقتی که بالای این بٹن کلیک میشه this event should be executed. صحیح. سو اینجا ما آمدیم اول باید شما یک پکیج امپورت کنین، import java.sql.static، یعنی ما با SQL کار میکنیم سازو خاطر این پکیج ما امپورت کردیم. صحیح. سو وقتی که از اول امپورت کنین باز ضرورت نیست که هر یعنی کامپوننت یا هر کلاس شما جدا جدا اینجا امپورت کنین. صحیح. سو ما ایره مکمل پکیج امپورت کردیم. صحیح. خب حالا امو چیز است اول که شما باید درایور لود کنین. ما شما درایور رو اد کردیم. درست است. سو the try catch block نوشته میکنیم اول. صحیح. so try and catch and here اگر کدام exception واقع میشه so it will catch the exception, right? And the exception should be shown. So option pane dot show message dialog. صحیح. this and exception با ما شو شد. درست است. حالا در try block چی میکنیم؟ امو کار که ما شما اینجا در لاگین کردیم. صحیح. که اول درایور لود کردیم. صحیح. using this method for name. صحیح. class dot for name and بعد از اون نام درایور. so we will do the same here, right? so let's write it class dot for name و بعد از اون com dot mysql dot jdbc امیر قبس yes com dot mysql dot jdbc dot driver. صحیح. اوکی این شد. بعد از او یک connection object باید کرییت شود. صحیح. سو connection con is equal to driver manager dot get connection. so this will get the connection. صحیح. و اینجا باید ما و شما connection path بدیم. سو طریقه ما بر شما گفتیم که شما چی رقم باید connection path بگیرین. میرین the services بالای database رایت کلیک میکنین، نیو connection کرییت میکنین. صحیح. از اینجا درایور انتخاب میکنین، مثلا درایور چی است؟ مای سیکوال است. صحیح. next کلیک میکنین، اینجا انفارمیشن میدین. درست است. مثلا نام دیتابیس چی است؟ نام دیتابیس چی بود؟ دی منیجمنت. صحیح. سو این شما گرفتین و بعد از او اینی پات که است این پات شما کپی میکنین. درست است. این پات که کپی کردین اینجا پیست میکنین و بعد از او همراهش یوزرنیم و پاسورد اضافه میکنین به این شکل. درست است. سو ما این پات آلردی کرییت کردیم، از اینجا میگیریم این پات. درست است. سو کنترل سی کردیم و آمدیم اینجا ایره کنترل وی کردیم. چون ایرر داد یک چیز اضافه است اینجا. صحیح شد. خب کانکشن هم گیت شد. صحیح. کانکشن the connection object. صحیح. حالا ما شما انسرت میکنیم دیتا را. صحیح.
So data را insert میکنیم. we should write the query of insertion. صحیح. so ما اینجا نوشته میکنیم یک string variable به نام query یک variable جور کردیم و در ما query نوشته میکنیم. صحیح. so insert into نام تیبل چی است؟ customer table. insert into customer table. صحیح. و بعد از او name of the field. so name field names چیست؟ ADDRES. ما باش ما گفتیم که در دیتا insert نمیکنیم و auto increment است. صحیح. and gender. صحیح. و بعد از او insert queries you should know about it, right? so یعنی شما خواندین. خب اینجا ما question marks پاس میکنیم. so این parameterized query است. این question mark parameters است و به این پاسان ما parameters پاس میکنیم. درست است. so insert into customer table name address gender و بعد این value است. صحیح. خب حالا چی میکنیم که یک prepare statement object جور میکنیم. صحیح. prepared statement pst is equal to connection dot prepare statement. صحیح. و در چی پاس میکنیم؟ query. درست است. خب حالا ببینین که چی میشه. اینجا یعنی ما دیتا را insert میکنیم. خب دیتا را مشخص نکردیم که کدام دیتا باید اینجا insert شوه. درست است. سوال ما مشخص میکنیم که در اول question mark چی باید پاس شوه، در دوم question mark چی پاس شوه و در سوم question mark چی پاس شوه. صحیح. so این prepare statement یک متد داره به نام ای object است pst dot set string به نام set string. صحیح. خب اینجا ما 1 نوشته میکنیم. 1 به این معنی که در اول پارامتر کدام ویلیو پاس شوه. so در اول پارامتر ما شما چی داریم؟ txt name dot get text. صحیح. ای دیتا اینجا کی است؟ ای دیتا باید در اول پارامتر پاس شوه. درست است. به خاطر که به خاطر که اینجا name اول است. so this is associated with this question mark is associated with this and this question mark is associated with this, right? so اینجا که ما 1 نوشته کردیم this one is associated with this question mark, right? so the اول question mark ما the اول پارامتر ای ویلیو را پاس کردیم. صحیح. again pst dot set string. صحیح. the دوم question mark so txt address dot get text. این دوم question mark و the سوم question mark چون سوم question mark چی است؟ کامبو باکس است. سازو خاطر اینجا ما اول از کامبو باکس ویلیو میگیریم او را کنورت میکنیم به string و بعد از او اینجا او را تا query پاس میکنیم. صحیح. خب ما اینجا یک ویریبل میگیریم string g is equal to cbx gender dot get selected item dot to string. صحیح. so این کار ما شما already کردیم and you know that how to do it. so ایرا ما گرفتیم و بعد از این چی میکنیم؟ بعد از این خب چی میکنیم؟ اینجا خب ایرا گرفتیم. حالا اینجا نوشته میکنیم pst dot set string. صحیح. و third parameter است و در چی پاس میکنیم؟ g را پاس میکنیم. صحیح. this one ایرا ما پاس کردیم. درست است. خب و بعد از چی میکنیم؟ we will just write pst dot execute. صحیح. pst dot execute. درست است. so این کار که کردیم اگر هیچ کدام ایرر نباشه سو اینجا به ما یک مسیج دیسپلی شود goption pane dot show message dialog this and بعد از این به ما این مسیج دیسپلی شود که data inserted successfully.
right. Okay, so we have done this. يكون نوشته كذب ببینین که اینجا ما execute نوشته کردیم بیشتر در لاگین که کار کردیم اینجا execute query نوشته کردیم. so whenever there is a select query وقتی که select query باشه you will call this function. اگر insert query باشه then you will call this function, right. خب let's run this program. میبینیم که data insert میشه یا نمیشه. so username Sara and Sara is the password. خب customer add customer. so یه مثلا ما یک نام میتیم سه عمر, address is Herat and his mail. save کردیم data inserted successfully به ما ای message display شده. صحیح. اوکی کلوز کردیم. میبینیم در دیتابیس که insert شده یا نشده. ما این پیج ریفرش میکنیم. سو ببینیم که اینجا یک ریکارد آمده به نام عمر. صحیح. سو مثلا again ما آمدیم customer add customer. let's say for example یک دیگه record insert میکنیم سوریا and she is from Kabul and her gender is female. so save and data inserted successfully. وقتی که اوکی را کلیک میکنیم میجا ای پیج ریفرش میکنیم میبینیم که اینجا دیتا inserted است. صحیح. so به این شکل شما میتونین که دیتا را در دیتابیس insert کنین. صحیح. and this is how you will do it. so if you have any question اگر کدام مشکل باشه so you are most welcome to ask.